سالها منتظرشون بودیم، شایعاتشون رو شنیدیم، تریلرهاشون رو دیدیم و حالا بالاخره وقتش رسیده که به دنیای شگفت انگیزشون در سال 2025 گام بذاریم. سالی که قرار استانداردهای جدیدی در صنعت بازی‌های ویدیویی تعریف کنه و تجربه‌ای فراموش نشدنی برای گیمرهای سراسر جهان به ارمغان بیاره. از دف استرندینگ 2 گرفته تا GTA 6. سلام، اینجا بازی پلاته و امروز با شماییم با بررسی بازی‌هایی که قراره در سال 2025 منتشر بشن. نمایشایی که از بازی مورد انتظار مافیا د اولد کانتری دیدیم خیلی امیدوار کننده به نظر میاد. ما قراره داستان انزو رو دنبال کنیم، یه سیسیلیایی که تو قرن 19 هم بزرگ شده. خیلی از طرفدارای مافیا منتظرن شخصیت‌های آشنایی مثل دون سالیری رو تو بازی ببینن، البته ورژن جوونشون رو. در حالی که یه فضای نسبتاً باز برای گشت و گذار وجود داره، اما مافیا د اولد کانتری یه بازی جهان باز نیست. تمرکز بازی روی داستان اصلیه، درست مثل رویکرد بازی‌های مافیای 1 و 2. بالاخره دنباله یکی از بازی‌های جهان باز چند سال اخیر که خیلی مورد توجه رسانه‌ها قرار گرفته بود رو قرار تجربه کنیم، یعنی بازی گست آف یوتیل. جدا از همه صحبت‌هایی که درباره شخصیت اصلی بازی شده، تنوع سلاح‌هایی که شخصیت جدیدمون یعنی آتسو میتونه ازشون استفاده کنه خیلی هیجان انگیز به نظر میرسه. داستان 300 سال بعد از گست آف سوشیما اتفاق میفته و قرار جزیره هوکایدو که جزیره بزرگی در شمال ژاپنه و خیلی بزرگتر از جزیره نسخه اول بازیه رو کاوش کنیم. این بازی فقط به صورت انحصاری برای پلی استیشن 5 ساخته شده. مانستر هانتر جدید کپکام یعنی مانستر هانتر وایلدز بازی جهان بازتری نسبت به نسخه های قبلیه. سلاح‌ها، ویژگی‌ها و آپگریدهای جدیدی دارن که بازی رو اکشن تر میکنه. میتونین بین 2 تا سلاح موقع شکار سویچ کنید و برای بازیکنایی که سولو بازی میکنن همراه‌های هوش مصنوعی قابل فراخوانی وجود داره. اساسینز کرید شادوز بازی بعدی یوبی سافته، بازی که تأخیر هم تو کارنامش بوده. البته گیم پلی اخیری که از بازی منتشر شد بد به نظر نمیرسید، اما هنوز این نگرانی وجود داره که سیستم 2 قهرمان ممکنه محدود کننده باشه. این تیم سازنده اساسینز کرید آدیسی هم هستن، البته هنوز اطلاعات زیادی از بازی نداریم. بحث‌های زیادی هم درباره سیاه‌پوست بودن سامورایی بازی تو ژاپن فئودالی شکل گرفته بوده. تریلر اول بازی دوم د دارک ایجز خیلی حرفا برای گفتن داشت. این تریلر نشون داد که چه ابزارهای جدید و جالبی داره تا راحت تر از پس دشمنا بر بیایم. همه اینا با هم دیگه یه ترکیب دیوونه‌وار رو میسازن که خیلی سرگرم کننده به نظر میرسه. بازی از روز اول تو گیم پس هم قرار داره. گیم پس برای سال 2025 یه لیست پروپیمون از بازی‌ها داره، اما بیشتر این بازی‌ها همون روز اول برای پلی استیشن 5 هم عرضه میشن. مثلا اوتر ورلدز 2 که تازه معرفی شده و برای سال 2025 قراره بیاد. این نسخه خیلی بیشتر از قبل سلاح داره. بعدش هم ایترنال استرندز رو داریم که یه بازی جدید از سازندگانیه که قبلا روی اساسینز کرید آدیسی تو یوبیسافت کبک کار میکردن که اونم قراره در سال 2025 منتشر بشه. این بازی گیم پلی خلاقانه تر و فیزیک جذاب تری داره که باید ازش استفاده کنیم تا بتونیم موجودات غول پیکر رو شکست بدیم. یه بازی دیگه که از روز اول تو گیم پس میاد اکسپدیشن 33. این بازی یه بازی نقش آفرینی دارک فانتزیه و استایل و جلوه‌های بصری خاصی داره، اما سیستم گیم پلی مبارزات نوبتی استفاده میکنه. ووچنگ فالن فدرز هم بازیی که باید بهش اشاره کرد. شاید در نگاه اول شبیه بازی‌های سولز باشه، اما قابلیت‌های خاص و زیادی که شخصیت اصلی داره باعث میشه این بازی از اون دست بازی‌ها متفاوت بشه. یکی از بزرگترین بازی‌های ایکس باکس در سال 2025 فیبل. صحنه‌هایی که از شهر تو نمایش اخیرشون نشون دادن بعد به نظر نمی‌رسید. ظاهراً طنز قطعاً یکی از پایه‌های اصلی بازیه و قراره دوباره بتونیم بین خوب و بد انتخاب کنیم و در واقع انتخابای اخلاقی داشته باشیم. دف استرندینگ 2 یکی از بزرگترین بازی‌های این لیسته. شخصیت‌ها و سکانس‌های بازی نسبت به نسخه اول طبیعی‌تر به نظر می‌رسن. بازیگرای شناخته شده‌ای مثل الفنینگ هم به جمع بازیگرا اضافه شدن. احتمال میره که این نسخه اکشن بیشتری
نسبت به نسخه اول داشته باشه. حداقل میدونیم که فوتو مود این بازی خیلی جالب و طبیعی به نظر میرسه. بوردرلندز 4 قطعا یکی از بازی‌های بزرگ مورد انتظار. از نظر فنی هم پیشرفت زیادی داشته و دیگه خبری از صفحه‌های لودینگ طولانی برای رسیدن به بازها و مناطق خاص نیست. همچنین مکانیزم‌های حرکتی جدیدی هم تو نمایش‌های اخیر از بازی دیدیم. خب وقتشه که درباره مورد انتظارترین بازی سال یعنی GTA 6 حرف بزنیم. GTA 5 الان به فروش 205 میلیون نسخه‌ای رسیده و 32.5 میلیون نسخه‌اش رو تو اولین سال ارزش فروخته. اما به نظر میرسه GTA 6 احتمالاً تو یه ماه به این رکورد برسه. همه ناشرات سعی میکنن زمان عرضه بازی‌هاشون رو طوری تنظیم کنن که با GTA 6 تداخل نداشته باشه. دن هاوسر یکی از بنیانگذاران راکستار بعد از ساخت Red Dead Redemption 2 از شرکت جدا شد. باید ببینیم جدا شدنش چه تأثیری رو کیفیت GTA 6 میذاره. به هر حال این بازی باعث پیشرفت خیلی زیاد و محبوبیت بازی‌ها و صنعت گیمینگ میشه. البته احتمال تأخیر خوردن بازی هم وجود داره. کریمسن دیزرت واقعا پتانسیل این رو داره که خیلی موفق بشه. اگه چیزی که تو گیم پلی نشون دادن به خوبی بقیه بخشای بازی باشه، شاهد چنین چیزی خواهیم بود. مبارزات خیلی خوب به نظر میرسن. بازی دنیای بزرگی داره و مکانیک‌های جالبی هم توش وجود داره. این بازی قطعا یکی از مورد انتظارترین بازی‌های امساله. The branch masters put a generous bounty on your head. One whole gold piece. Seems a bit low. Low, you cheeky cunt. Get him! Kill him! بازی دیگه‌ای که پتانسیل موفقیت خیلی زیادی داره لایت نو فایره. این بازی جدید توسط سازندگان نومنز اسکای یعنی استودیوی هلو گیمز ساخته شده. این بار با یه بازی فانتزی طرفیم که قراره فقط رو کره زمین اتفاق بیفته، اما دنیای بازی بسیار پهناوره و بسیار جذاب به نظر میرسه. الدن رینگ نایت رین یه اسپیناف کوآپ از الدن رینگ اصلیه، یعنی میتونین با دوستاتون تیم ببندین و با هم دیگه برین سراغ مبارزه با باس‌های جدید و قدیمی فرام سافر. جالب اینجاست که هر گیم پلی حدوداً 30 دقیقه طول میکشه. سیویلیزیشن 7 جدیدترین نسخه از سری بازی‌های استراتژی سیویلیزیشنه. تو این بازی شما یه تمدن را از 0 تا 100 هدایت میکنید و با دیپلماسی، جنگ، فرهنگ و پیشرفت‌های تکنولوژیکی همراه میشین. این بازی یه سیستم نبرد کاملا جدید داره و روی داستان‌هایی که خود به خود توی بازی شکل میگیرن تمرکز میکنه. علاوه بر این شخصیت‌های تاریخی متنوعی هم با قابلیت‌ها و سبک بازی منحصر به فرد وجود داره. بعد از انتظاری طولانی بالاخره استودیوی ناتی داگ با معرفی بازی جدیدش برگشت. بازی که ظاهرا با ساخته‌های قبلیش مخصوصاً دلستافاس تفاوت‌های چشمگیری داره. از ظاهر کاراکتر اصلی بازی گرفته تا داستان احتمالیش. سلام، اینجا بازی پلاته و امروز با شماییم با بررسی دقیق تریلر بازی جدید استودیوی ناتی داگ. این بازی یه پروژه کاملا مستقل و جدیده که توسط